وین دایر نویسنده کتاب‌های خودیاری و سخنران انگیزشی آمریکایی بود که در سال 1940 به دنیا آمد و در سال 2015 چشم از جهان بست. کتاب قلمرو اشتباهات شما در حدود 30 میلیون نسخه فروخت و جزو یکی از بالاترین فروش کتاب‌ها در تاریخ شد. او در سال 1987 به عنوان بهترین سخنران ایالات متحده شناخته شد. او با سبک ساده و قابل فهم خود توانسته است برای میلیون‌ها نفر در سراسر جهان الهام بخش باشد و در راهنمایی آنها برای رشد شخصی و ایجاد تغییرات مثبت در زندگیشون مؤثر باشد. آزادی به این معنی است که شما آنطور که انتخاب می‌کنید زندگی کنید. هر چیزی کمتر از آن نوعی بردگی است. همه چیز در جهان عالی است، حتی میل شما برای بهبود آن. ذهنی در آرامش و متمرکز که به آسیب رساندن به دیگران فکر نمی کند، قوی تر از هر نیروی فیزیکی در جهان است. شروع کنید به این که خود را به عنوان یک روح ببینید که همراه با بدن است، نه یک بدن که همراه با روح است. افرادی که واقعاً منظور از اتکا به خود را درک می کنند، می دانند که باید زندگی خود را با اخلاق زندگی کنند، نه قوانین. زندگی ما مجموع انتخاب‌هایی است که انجام داده ایم. هر روز با تاکید بر اخلاقیات به جای قوانین زندگی کنید. نیاز به داشتن چیزهای بی‌نقص، مطمئن‌ترین راه برای بی حرکت کردن خود با ناامیدی است. ما آنقدر الهی هستیم که بخواهیم و آنقدر مهم هستیم که دریافت کنیم. اگر کسی را که با او تنها هستید دوست دارید، نمی توانید تنها باشید. خشم هیچ اشکالی ندارد به شرط اینکه از آن به طور سازنده استفاده کنید. وقتی دیگری را قضاوت می کنید، آنها را تعریف نمی کنید، بلکه خودتان را تعریف می کنید. وقتی چیزی را باور کنی، آن را می بینی. به بیان ساده، شما معتقدید که چیزها یا افراد شما را ناراحت می کنند، اما این درست نیست، تو خودت را ناراحت می کنی. شما همیشه نمی توانید آنچه را که بیرون شما می گذرد کنترل کنید، اما شما همیشه می توانید آنچه در درونتون می گذرد را کنترل کنید. شما می توانید میزبان خدا باشید یا گروگان غرور خود، انتخاب با شماست. شما نمی توانید در یک جهان گرد طرفهای بالا را انتخاب کنید. قضاوت‌ها ما را از دیدن خوبی‌هایی که در ورای ظاهر نهفته است باز می‌دارند. آنچه ما فکر می‌کنیم تعیین می‌کند که چه اتفاقی برای ما می‌افتد. بنابراین اگر می‌خواهیم زندگی خود را تغییر دهیم، باید ذهن خود را بزرگ کنیم. روابط مبتنی بر اجبار فاقد کرامتند. اگر می‌خواهید صدایی برای صلح در جهان باشید، با تبدیل صلح به شرط دائمی زندگی خود شروع کنید. معجزه‌ها در لحظه اتفاق می‌افتند. آماده و مایل باشید. شما محکوم به انتخاب کردن هستید. این بزرگترین پارادوکس زندگی است. شما هرگز نمی‌توانید از چیزهایی که نمی‌خواهید سیر شوید.
وقتی می‌رقصید، هدف شما این نیست که به مکان خاصی روی زمین برسید. هدف شما لذت بردن از هر قدم در طول مسیر است. انجام کاری که دوست دارید، سنگ بنای ثروت در زندگی شماست. بدبخت باشی یا به خودت انگیزه بده، هر کاری که باید انجام شود، همیشه انتخاب با شماست. بالاترین شکل جهل، زمانی است که شما چیزی را که هیچ چیز در موردش نمی‌دانید، رد می‌کنید. اگر اشتیاق دارید، نیازی به بهانه نیست، زیرا اشتیاق شما بر هر استدلال منفی که ممکن است به ذهنتان خطور کند، غلبه خواهد کرد. اشتیاق، بهانه جویی را بیهوده می‌کند. حقیقت این است که شما فقط زمانی می‌توانید خدا را بشناسید که گذشته و آینده را در ذهن خود رها کنید و کاملاً در زمان حال ادغام شوید، زیرا خدا همیشه اینجاست. هیچ راهی برای سعادت وجود ندارد. سعادت در خود راه است. در درون همه ما یک ظرفیت الهی برای تجلی و جذب تمام آنچه نیاز و آرزو داریم وجود دارد. نیت ما، واقعیت ما را ایجاد می‌کند. هر چیزی که با اون مخالف هستید، شما را ضعیف می‌کند. هر چیزی که با اون موافق هستید، به شما قدرت می‌دهد. تا جایی که می‌توانید، نیروی عشق باشید و هر وقت احساس کردید افکار منفی ظاهر میشن، اونها را از خود دور کنید. جادوی واقعی در روابط به معنای عدم قضاوت دیگران است. بهشت یک حالت ذهنی است، نه یک مکان، زیرا روح در همه جا و در همه چیز وجود دارد. عزت نفس از یک چیز ناشی می شود، فکر کردن به این که شایسته هستید. وجود اشتیاق در درون شما بزرگترین هدیه‌ای است که می توانید دریافت کنید، با آن به عنوان یک معجزه رفتار کنید. هر چیزی را که بخواهید، اگر واقعاً دنبال آن باشید، می توانید به آن برسید. اگر نگاه خود را به چیزها تغییر دهید، چیزهایی که به آنها نگاه می کنید تغییر می کنند. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.